سلام. توی این ویدیو میخوام روی ساختمون ها کار کنم. در واقع طراحی رو روی سقف ساختمون ها و سایه اندازی پیش میبرم. پس توی این ویدیو با لایه‌ای که به اسم ساختمون ها ایجاد کردیم سر و کار داریم. اول لایه ساختمون ها رو از حالت قفل خارج میکنیم. کاری که من معمولا انجام میدم اینه که به ساختمون های استروک مشکی میدم و یه مقداری هم ضخیم‌ترش میکنم تا ساختمون ها یه حالت بولدتری داشته باشن. این یه کار اختیاریه و شما میتونین انجامش ندید. و همینطور دوست دارم که رنگ ساختمون هم سفید رنگ باشه. خب حالا میخوام سقف یا بام سبز رو واسه ساختمون ها ایجاد کنم. در واقع نمیخوام هیچ آبجکت جدیدی رو بسازم، فقط این آبجکت رو انتخاب میکنم که یک شکل ساده مستطیل سفید رنگی رو داره و قراره یه سری چیزها رو به این آبجکت اضافه کنم. پس میرم توی قسمت اپیرینس و استروک رو کپی میکنم. میبینیم که هیچ اتفاقی نمیفته. یکی از استروک ها رو انتخاب میکنم و از قسمت افکت بعد پس میرم توی قسمت آفست پس. اینجا باید یه عدد منفی بنویسیم. من میذارم روی منفی 15 و اوکی. فقط استروک رو یکم کمترش میکنم. میتونه 25 واسه این یکی باشه و یک واسه این یکی. میبینیم که دقیقاً خطهایی که واسه ساختمون بودن با ضخامت کمتری و با یه فاصله مشخص از لبه های ساختمون ایجاد شدن. حالا یه فیل جدید ایجاد میکنیم اینجا. و اینجا میخوام که این فیل روی سقف باشه. در واقع این فیل قرار سقف سبز باشه. پس رنگش رو به رنگ سبز تغییر میدم. و بعد از انتخاب همین فیل از قسمت افکت میرم توی پس و آفست پس رو میزنم و اینجا دقیقاً همون عددی که قبلا نوشتیم رو مینویسیم. میبینیم که رنگ سبز میاد دقیقاً توی همون فضایی که ایجاد کردیم. و حالا میخوایم متریال فضای سبز رو تعریف کنیم واسه اینجا. پس میرم توی قسمت فیلم گرین و اینجا میتونیم این پارامترها رو تغییر بدیم تا اون متریالی که واسه بام سبز دوست داریم داشته باشیم ایجاد بشه. اوکی، به نظر خوب میاد. من فقط اینجا یه تغییر خیلی کوچیکی رو میخوام بدم. از افکت میرم توی آرتیستیک و میرم توی قسمت پینت دابز و اینجا یه کمی این تنظیمات رو تغییر میدم تا لبه فضا یکم بهتر بشه. اوکی، این فیلم گرین رو هم میذارم اینجا و اینجا قسمت گرافیک استایل رو باز میکنم و این متریال رو میذارم داخل تا سیو شه. و حالا هر جایی که بام سبز وجود داره رو کلیک میکنم و بعدش روی این متریال سیو شده کلیک میکنم. به راحتی این متریال بهش داده میشه. قدم بعدی سایه ساختمون ها است. روش های مختلفی واسه سایه اندازی وجود داره. اینجا اولین روش رو بهتون میگم. توی ویدیوهای بعدی روش های دیگه ای رو هم میتونین یاد بگیرین. اول باید از توی لایه ساختمون ها هر چی ساختمون هست رو انتخاب کنیم. و کپی ازشون بگیریم توی یک فضای خالی. چون یک سری آبجکت دارن که توی مرحله قبلی واسه سقف سبز ایجاد کردیم، میتونیم از قسمت اپیرینس اون آبجکت ها رو حذف کنیم که فقط خود ساختمون ها بمونن. حالا باید یه رنگ تیره مثلا بنفش استفاده کنیم و از توی قسمت اپیرینس مقدار اوپاسیتی و ضخامت استروک رو تغییر بدیم تا بشه یه رنگ تیره ولی با وضوح کمتر که بیشتر شبیه به رنگ سایه باشه. حالا همه این ساختمون‌های جدید رو انتخاب می‌کنیم. یه لایه جدید به اسم سایه ساختمون‌ها درست می‌کنیم. دوباره همه اون ساختمون‌ها رو انتخاب می‌کنیم و میبریمشون توی لایه سایه ساختمون‌ها. حالا بذارینشون روی جای درست ساختمونا.
یادتون نره که این لایه باید زیر لایه ساختمونا باشه. حالا به راحتی لایه سایه ها رو طوری جابجا میکنیم که هم با ساختمونا هماهنگ باشه، هم جهت و نور سایه رو بتونیم به درستی تنظیم کنیم. خب این هم از ویدئوی این قسمت از طراحی سایت پلان با ایلاستریتور. یادتون نره به کانال من سابسکرایب کنید تا به صورت هفتگی آموزش‌های بیشتر رو از دست ندید. طراحی این سایت پلان هنوز ادامه داره. با من همراه باشین تا ویدئوی بعدی.